سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم شما رو با مواد کلسترول و رسوبات کلسترول و همچنین چگونه میتونیم رسوبات کلسترول رو از بدن خودمون پاکسازی کنیم ویدیویی برای شما تهیه کردیم که امیدوارم اون رو لایک کنید و دوستانتون سهیم بشید و همینطور فراموش نکنید از ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن کنید. کلسترول یک ماده مومی شکله که در خون موجوده. بدن برای ساختن سلول‌های سالم به کلسترول نیاز داره، اما سطح بالای کلسترول میتونه خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی رو افزایش بده. با داشتن کلسترول بالا رسوب چربی در رگ‌های خونی ایجاد میشه و سرانجام این رسوبات رشد میکنن و جریان خون رو در رگ‌ها دشوار میکنن. گاهی اوقات این رسوبات میتونن به طور ناگهانی شکسته و لخته‌های ایجاد کنند که باعث حمله قلبی یا سکته مغزی شوند. کلسترول بالا میتونه عامل ارثی داشته باشه، اما اغلب نتیجه انتخاب شیوه زندگی ناسالمه که خوشبختانه راهکارهایی وجود داره که میتوان از رشد کلسترول پیشگیری و اونو درمان کرد. کلسترول بالا میتونه جریان خون رو محدود بکنه و خطر حمله قلبی یا سکته رو افزایش بده. برای تشخیص کلسترول بالا آزمایش خون بهترین راه برای تشخیص آن است. همچنین کلسترول بالا علامت و نشانه‌ای ندارد. درمان شامل داروها، رژیم غذایی سالم و ورزشه. شاید برای کلسترول بالا علائم زیر شایع ترین اونها باشه: آنژین یا درد قفسه سینه، حالت تهوع، خستگی شدید، تنگی نفس، احساس درد در گردن، فک و بالای شکم یا پشت. همینطور بی‌حسی یا سردی در اندامها آشکار می شود. سطح کلسترول باید حداقل هر 5 سال یک بار در افراد بالای 20 سال اندازه‌گیری بشه. این آزمایش خون به نام پروفایل لیپیدی شناخته میشه. کارشناسان توصیه میکنن که مردان 35 سال به بالا و زنان 45 سال به بالا بیشتر از نظر اختلالات چربی مورد بررسی قرار میگیرند. اما مشخصات لیپوپروتئین شامل چه چیزهایی میشه؟ لیپوپروتئین شامل 2 دسته میشه: کلسترول لیپوپروتئین با چگالی پایین که کلسترول بد نیز نامیده میشه و در انگلیسی اونو LDL مینامند، و کلسترول لیپوپروتئین با چگالی بالا یا کلسترول خوب که آن را HDL نامیده میشود. تریگلیسیریدها و چربی هایی که از طریق غذا میخوریم به خون منتقل میشه. کالری اضافی، الکل یا قند به تریگلیسیرید تبدیل میشه و در سلول های چربی در سراسر بدن ذخیره میشن. در جدول زیر سطح کلسترول بر اساس جنس و سنیت ارائه شده است. همینطور در جدول زیر میزان کلسترول بالاتر از حد معمول را به شما نشان میدهد. میزان کلسترول بالا بستگی به گروه سنی و جنسیت متفاوته و ممکنه برای کسانی که بیماری قلبی دارند متفاوت باشه. این جدول نشان دهنده مقدار بالای کلسترول برای کسانی است که بیماری قلبی ندارند. همچنین مقدار تریگلیسیریدها مهم هستند، زیرا بیشتر چربی در بدن از مواد گلیسیرید تشکیل شده. مقدار تریگلیسیرید اغلب در افرادی که دیابت هستند بیشتره. مقدار این مواد در بدن به شهر زیر هستش. اگه کمتر از 150 باشه طبیعیه، مرز 150 تا 199. اگه بین 200 تا 499 باشه زیاده و اگه بالاتر از 500 باشه بسیار خطرناکه. چه عواملی بر سطح کلسترول تاثیر میذاره؟ عوامل مختلفی میتونن بر مقدار و سطح کلسترول در بدن تاثیر بگذارن که عبارتند از: یکیش رژیم غذایی هست. چربی اشباع شده یا چربی ترانس و کلسترول موجود در غذایی که میخورید سطح کلسترول رو افزایش میده. سعی کنید میزان چربی اشباع، چربی ترانس و کلسترول رو در رژیم غذایی خودتون کاهش بدید. این به کاهش سطح کلسترول خون شما کمک میکنه. همچنین چربی اشباع و ترانس بیشترین
تأثیر رو بر افزایش کلسترول خون دارن. مورد دیگه وزن هستش. اضافه وزن علاوه بر این که میتونه عامل خطر بیماری قلبی باشه، باعث افزایش تریگلیسیرید بالا نیز میشود. کاهش وزن به کاهش سطح تریگلیسیرید و افزایش کلسترول خوب یا HDL می شود. مورد بعدی ورزش هست. ورزش منظم میتونه سطح کلسترول کل بدن رو کاهش بده. ورزش بیشترین تأثیر رو داره. شما باید سعی کنید در بیشتر مواقع به مدت 30 دقیقه هر روز فعالیت بدنی داشته باشید. مورد دیگه وراثت هست. ژن‌های شما تا حدودی میزان کلسترول بدن شما رو تعیین میکنن. کلسترول خون بالا میتونه در نتیجه ارثی بودن این بیماری در خانواده ایجاد شود. همچنین روش‌های درمانی غیر دارویی و طبیعی به شهر زیر هستند. سعی کنید از دخانیات دوری کنید. اگه سیگار میکشید اونو ترک کنید، چون سیگار کشیدن از همه جهات سلامتی برای شما مضره. ترک سیگار کاهش سطح کلسترول خون شما رو افزایش میده. همینطور باید در فکر تغییر نحوه غذا خوردن خود هم باشید. میزان چربی‌های ترانس و چربی اشباع شده رو محدود کنید. غذاهای مفید برای قلب مانند میوه‌ها، سبزیجات، مرغ، ماهی و غلات کامل بخورید. همینطور مصرف گوشت قرمز، محصولات قندی، شکری، لبنیات، شیر پرچربی، کره، خامه، روغن حیوانی، کله پاچه را محدود کرده و یا کنار بگذارید. تلاش کنید احساسات منفی رو در زندگی خودتون کاهش بدید. روش‌های سالم برای مقابله با عصبانیت، استرس یا سایر احساسات منفی را بیاموزید. قند خون و فشار خون رو کنترل کنید. اطمینان حاصل کنید که دستورالعمل‌های پزشکی و بهداشتی خود رو که از طریق پزشک خود دریافت می‌کنید دقیقاً اجرا کنید تا سطح قند خون، به ویژه کسانی که مبتلا به دیابت هستند، رو در بدن حفظ کرده و همینطور از این طریق به حفظ فشار خون و تعادل قند خون خودتان کمک خواهید کرد. مورد بعدی داروها هستند. در مواردی اگر راهکارهای طبیعی موجب کاهش کلسترول نشود، پزشک برای بیمار دارو تجویز میکنه. چندین نوع مختلف دارو وجود داره که برای درمان سطح کلسترول استفاده میشه. داروهای استاتین یکی از شناخته شده ترین دسته داروهای کلسترول هستند. استاتین ها با کاهش میزان کلسترول تولید شده در کبد عمل می کنند. همینطور استاتین ها کلسترول خون رو کاهش میدن و به کاهش خطر حملات قلبی و سکته کمک می کنند. به همین دلیل هست که این گروه داروها به طور گسترده‌ای برای بیماران تجویز می شوند. استاتین های موجود در ایالات متحده آمریکا به شهر زیر هستند: آتورستالین، فلوستالین، لووستالین، پراوستالین، روزوستالین، سیموستالین و پیتاوستالین هستند. اگه سطح کلسترول بالا رو در خون خود درمان نکنید، چه عوارضی ممکنه در بدن شما به وجود بیاد؟ در واقع دلیل اصلی درمان کلسترول بالا پیشگیری یا درمان بیماری‌های عروق کرونل قلب هستند. بیماری قلبی عروقی زمانی اتفاق میفته که بیمار عروق کرونل یا قلب نتونه به اندازه کافی خون قدیم از اکسیژن برای عملکرد بهتر بدن رو دریافت بکنه و همینطور سطح بالای کلسترول میکرو عروق کرونل که عروق کوچک رو تحت تاثیر قرار میده باعث آسیب میشه و همینطور منجر به سکته خواهد شد. آیا می توانید رسوبات کلسترول رو از بدن پاک کنید؟ محققان روی روش‌هایی برای از بین بردن پلاکت‌ها یا رسوبات کلسترول از عروق کرونل تمرکز کردند. یکی از روش‌های پیشنهادی شامل استفاده از ترکیب داروهای PCSK9 است که در افراد بین 25 تا 55 سال کاربرد زیادی داره، چون این دارو در پایین آوردن سطح کلسترول بدن مخصوصا در شریان‌ها باعث جریان خون در بدن به روال عادی می شود. بسیاری از محققان معتقدند که راه معکوس کردن بیماری از آن در وهله اول در رژیم غذایی گیاهی و مفید یافت می شود.
مطالعاتی انجام شده که نشان می‌دهد محدود کردن تغذیه به غذاهای کامل گیاهی در کاهش کلسترول خون و حتی در برخی موارد تجمع پلاکت ها مؤثر بودند. دوستان عزیز، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید و اونو با دوستان و خویشاوندان خودتون هم به اشتراک بگذارید. همینطور فراموش نکنید که از دیگر ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.